خیلی خوش آمدی به شیراز. سلامت باشی. حالا خدمت جناب مهندس هستیم برای بحث از یکی از گذرهای قدیمی شیراز. گذرهای قدیمی، بله. کارهای سنتی منغص کاری شده سنتی قدیم. خدایخانه مال زمان حافظه که ایده او بوده که این ساخته بشه. روایت ها بسیاره. یعنی یکی از روایت ها اینه تاریخ 1200 سالی که اینجا داره، این بعد تو دوره حافظ ساخته دوره حافظ ساخته میشه و بسیار ولی شبستان و نماها حالا همون دوره 1200 سال قبل. بله که دیگه حالا تعمیر شده، بازسازی شده در دوره های مختلف. واه عجب در چوبیه بزرگی. آقای موسوی این شبستان 43 تونه. درود بر شما دوستان. خب ما از صفاشهر میریم سمت شیراز و خبر خوب این که سر راهمون پاسارگاد وجود داره، مقبره کوروش کبیر. خب این اول جاده که منتهی میشه به پاسارگاد و این درختان پاییزی در دو طرف جاده با شکوه و با صلابت و بسیار زیبا. خب رسیدیم به مقبره کوروش کبیر. در عمق تصویر میبینید و از همین جا کاملا با صلابته.
درود بر شما دوستان. ما بالاخره رسیدیم به شیراز و شهر تمدن و تاریخ و هنر و طبیعت. خدمت جناب مهندس سوراخپور هستیم. درود بر شما جناب مهندس. سلام عرض کردم جناب موسوی عزیز. شما خیلی خوش آمدی به شیراز. سلامت باشی. حالا خدمت جناب مهندس هستیم برای بحث گردشگری تاریخی. حالا اونجور که اندازه که من اطلاعات دارم مسجد عتیق شیراز در دست مرمت و جناب آقای سوراخپور عنایت می‌فرمایند یه هماهنگی اگه موفق بشیم از اونجای گزارش مستند براتون میگیریم. الان ما تو خیابون آستانه هستیم یا خیابون حسینی که روبروی آستانه هست که ورودی مسجد جامع عتیقه. و مسجد جامع عتیق چه تاریخی ما میتونیم ازش؟ مسجد جامع عتیق مال دوره صفاریانه، حدود 1200 سال قدمت داره. که روایت هایی هم هست که قبل از اون یک چیزی اینجا بوده، بنایی بوده که باعث شده اینجا مسجد بسازن. این آستانه ما میگیم، محلی میگن آستونه. خود شیرازیان میگن آستونه. رو بپوشید. ما در واقع داریم از یکی از گذرهای قدیمی شیراز. بله. این از گذرهای قدیمی شیرازه که شهرداری شیراز سنگفرش شده. الان 15 ساله ما سنگفرش کردیم. هنوز سالمه. چقدر زیباست اینجا. این کار سنگه. اینجا الان همین اتیکم و همین ورودی چیز میشه؟ سمت مسجد میشه یا نه؟ ورودی مسجد شاه چراغ، پشت شاه چراغی. پشت احمد بن موسی یا شاه چراغ. دقیقاً چسبیده به مسجد جامع عتیق. اینم که شورای شهر. بله، ساختمون شورای شهر. کلا ساختمون‌های قدیمی هم هستن. کلا نظرم همینجا وایسی پیاده بریم بهتره. بله، یه جای پارک کنیم. خب ما ماشین رو پارک کردیم و اینجا ورودی یکی از دربه‌های مسجد جامع عتیقی که وارد شبستان میشه که نماز میخونن. بله. کارهای سنتی منغص کاری شده سنتی قدیم. ما الان وارد مسجد یکی از شبستان‌های مسجد جامع عتیق که ورودی داره برای شبستان برای نمازگزاران. بسیار. که بازسازی کامل شده، حتی کف اونم از آجر 20 قومی سنتی کار شده. بدنه سنگ گندمک قدیمی بوده کار شده. اون وسط ما چیزی می‌بینیم چیه اینجا؟ وسط هم یه مجموعه ساختن مال 750 سال قبل به نام خدایخانه. جدا؟ بله، این خدایخانه مال زمان حافظه که ایده او بوده که ساخته بشه. روایت ها بسیاره. یکی از روایت ها اینه. تاریخ 1200 سالی که اینجا داره، این بعد تو دوره حافظ ساخته میشه و بسیار ولی شبستان اون ما حالا همون دوره 1200 سال قبل. بله، که دیگه تعمیر شده، بازسازی شده در دوره‌های مختلف. و اینجا چقدر زیباست مهندس. بلند، بله. اینا الان مرمت شدن. همه مرمت شدن. یعنی از قبل چیزی داشته و بله داشته. اینا دیگه از تیکه‌ایش که خراب می شده زیر نظر میراث فرهنگی الان قرار داده که ما داریم با شهرداری شیراز. اصلا شهرداری بافت قدیم که در مرمت و بازسازی مسجد جامع عتیق رو به عهده گرفتن. و مهندس من عذرخواهی دارم میپرسم و این قسمت مرمت ها شما دارید؟ بله ما انجام دادیم. بسیار عالی. مخصوصا اون شبستان بغل دستی و شبستان 40 ستون اونجا
هوا بارونی شد، مهندس خیلی شاعرانه شد فضا. عالی شد ها. آره. اینا هم آجر قومی سنتی. ولی این قدیم قرارداد با میراث فرهنگی بود. چه سالی مرمت کردیم اینجا رو؟ سال 84. این قسمت 84. این قسمت 84 مرمت شده. و اون آجرهای بالایی بوده یا بوده؟ آجرهای بالایی بوده. ما پایین رو اضافه کردیم. ما پایین. مشخصه. بله کاملا مشخصه. بله. و این و سقفاش هم همه دایره‌ای بدون آهن استفاده شد. یعنی هیچ آهنی تو اینو کار نشده. فقط با کار دست قوس زده شده. و اون قرینه هاش هم همه حفظ شده. چقدر زیباست. آجر لکه هست مال هم سال 84. خیلی زیباست. اون شبستان 40 ستون خیلی قشنگ‌تره. کاملا من تعمیرش کردم. خیلی عالی. ما الان ورودی که اونجا گرفتیم اینجاست در واقع. اینجا چه رنگای خوبی استفاده شده. همش سنتی. رنگای شاد و رنگای متفاوتش، رنگ تیرش استفاده نشده. خطاطی بالای خدایخانه همه با سنگ اجرا شده تو کاشی‌ها. یعنی اون نوشته ها سنگ. نوشته ها سنگه. این نوشته های رو کاشی 7 رنگه که کاشی هم خودش سنتیه، اونا با سنگ نوشته شده. که از اولین خطاطی با سنگه. که در این مسجد اجرا شده. و این آجرایی که استفاده شده آجر قومی مخصوص میزنن، آجر سنتی. بسیار عالی. حالا متاسفانه این الان این قسمت مرمتش هنوز مونده. این قسمت هم که دیگه داره کم کم مرمت میشه. الان متوجه شدم. ببین اون بالایی‌ها الان بالایی‌ها قدیمی خودش. قدیمیه، این پایینی‌ها کنده شده که باید انشاءالله در قرارداد بعدی مرمت اینجا مرمت میشه. بسیار خدا قوت به شما مهندس. بسیار کار زیبا و هنرمندانه و ارزش کار کردن اینجا داره. اینا در واقع تاریخ قدیمی سنتیه. قدیمی رنگ آبی فیروزه‌ای قشنگه. البته بر اساس همین هم ساخته میشه ها. بله دیگه. مثلا بغلیا که تعمیر و مرمت شده، اینا همش کار همین دوره همین دوره. بغل این چیزا. بغلی از بندکشی، تعمیر آجر، تعمیر سنگ کلا انجام. این خدایخانه خیلی متریالاش فکر کنم همون قدیمی باشه، درسته؟ این بله این سنگاش قدیمی. این سنگا فکر کنم همون 700 سال پیشه دیگه. نه مرمت شده، بعدش بازسازی شده. سنگای پایین؟ بله قطر سنگا چون زیاد بوده بالاخره 70-80 سال 100 سال عمر داره. بله دیگه. ولی مدل معماریش معماری قدیم، سبک معماری قدیم دیگه. دوره‌های مختلف بازسازی شده در دوره‌های مختلف صفویه. یعنی اگه ما مرمت دوره صفویه رو داشتیم خودش همین 400 سال میشه. بله. چقدر اشکال ظریف و این هم رو سنگ در اومده دیگه. این هم سنگه، کلان سنگه. به این هم سقف شیراز. اینو بخونی. این نوشته چیه مانی؟ سنگ نوشته هست. بالاش یه آیه قرآن هست. بله. ولی پایینش میگن دستور شاه عباس برای گرفتن مالیات از بازاریای شیرازه. به والی اینجا در واقع. والی اینجا دستور داده. حالا ما داده کار خوبی. به عجب در چوبیه بزرگی.
آقای موسوی این شبستان 40 ستونه. شبستان 40 ستون ستونه. باز من در سال 84 کف و بدنه و ستونا و سقف و همه رو مرمت کردم. مرمت شد همه. خب الان کجاییم ماندیم؟ الان ما تو شبستان 40 ستون هستیم که یکی از شبستان‌های بسیار با قدمت مسجد جامع عتیق شیرازه که در سال 84 من اینجا باز مرمت و بازسازی کردم. یعنی این سنگا مرمت شده است؟ بله، این مرمت شده سال 84. قبلا چی بوده مانده؟ قبلا همین بوده. سنگ بوده یعنی خودش بوده. ما خودش رعایت کرد. نه منظور که یعنی مثلا خشت و اینا نبوده. نه در دخل و تصرفی تو نما نکردیم. خودش رو مرمت و بازسازی کردیم. اگه سنگی خراب بوده بندکشی کردیم. این کارا رو سقفش هم به همچنین. و اینجا با استفاده چی می‌شدیم؟ این هم برای چون زمستون گرم تابستون خنکه به خاطری که دو سقفه. یه شکل، یه فرم. حتی ما نگاه در و بیرون سنگ ها هم رعایت کردیم. یعنی به همین حالت بوده که ما بازسازی کردیم. من فعلا اینجا بازدید فعلا نداره، درسته؟ فعلا نداره. آماده بشه. این هم اصل با همون 1200 ساله. 1200 ساله، بله. هوا مطبوعه. در چوبی قدیمیه که باز در حال تعمیره که حالا هم انشاءالله ما بازسازیش میکنیم. قشنگ اینی که الان حجمه لایه است. بله. زیرش یه لایه یه لایه بیرونه یه لایه تو. بله حداقل 500 سال. بله. سابقه قدمت داره. این مسجد فی‌الواقع در سال 281 هجری قمری در دور حکومت صفاریان احداث میشه و این تحت عنوان مسجد آدینه و مسجد جمعه هم این مسجد معروف هست. در سالها و سنوات گذشته مورد اهتمام و بالاخره بازدید و استفاده بزرگانی از این شهر بوده که از جمله حافظ شیرازی و سعدی شیرازی هم از این مسجد استفاده کردند، کما اینکه در اشعار سعدی شیرازی تحت عنوان مسجد آدینه اشعاری و اسامی تحت عنوان در این اشعار شاعر بزرگ و بزرگوار داریم. خب مسجد خاستگاه سیاسی، مذهبی و عملکرد اجتماعی بسیاری برای مردم این شهر بوده که بر همین اساس و چارچوب شهرداری شیراز رو بر اون باد داشته به عنوان از جمله وظایف عملکردهایی که میبایست در راستای حفظ، نگهداری، بهسازی و مرمت آثار تاریخی و میراث ماندگاری که برای این شهر وجود داشته وارد بشه و تحت عنوان پروژه با نام مرمت و بهسازی مسجد جامع عتیق با اهتمام و بزرگی شهردار بزرگ شیراز و جناب آقای دکتر اسدی و مصوبه شورای محترم اسلامی شهر پروژه تحت همین عنوان در منطقه تاریخی فرهنگی شهر شیراز معرفی شده که در سال 1401 و در سال 1402 بالغ بر 10 میلیارد تومان بودجه عمرانی اختصاص داده شده برای مرمت این مسجد و بنای فاخر. این هم یه شبستانه دیگه. این هم الان کار داره دیگه. بله اینا هنوز باید با مرمت بازسازی بشه. این الان کاشیکاریه دیگه. بله اینا کاشی، ما اینجا بهش میگیم کاشی هفرنگ. کار سنتیه. هفرنگ. مثلا این مال کاشی بالای مال سال 1350 بالا. مصدق زاده اصفهانی کار کرده. بله. تولیدش کرده ها. مال کارگاه اونه. بله دیگه بودن 60 سال پیش. این کاشی هفرنگ چقدر زیباست.
روند کار به این صورت هست که فضاهای مسجد تقسیم بندی شده. این مسجد دارای سالن‌ها و به اصطلاح رواق‌های زیادی هست که 4 تا رواق داره که این هر کدوم از اینا رو تقسیم بندی کردیم و در سالهای به اصطلاح گذشته و همچنین الان مشغول بازسازی و مرمتشون هستیم که خیلی هاشون الان به اتمام رسیده و یکی از اون قسمت هایی که داریم الان کار میکنیم در مراحل پایانیش هستیم که دیگه انشاءالله اینجا رو تکمیل کنیم و در اختیار به اصطلاح زائرین و گردشگرها و افرادی قرار بدیم که دیگه از این مسجد دارن استفاده میکنن. بسیار عالی. خواستم ببینم کلید خدایخانه دستش نیست؟ دست عیسی؟ من نور من دیدم. آره. خب ما الان اومدیم داخل بیت المصحف یا خدایخانه. خدایخانه. اون این سنگ شناسنامه مسجد. آها. یعنی 750 سال میشه. بیشتر. آها مسجده. مسجده. که بعد که شناسایی شده توسط باستان شناسان گفتن این شناسنامه مسجده، برای محفوظ بودنش گذاشتنش تو بیت المصحف. این سنگ در واقع قدمت مسجد مشخص کرده. من قدمت مشخص 1200 سال. اینا ورودیشه که در عمق مسجد می‌بینیم. خب اینجا ما هست مهندس. این سنگیه که گل بوته کار شده. حداقل 700 سال عمرش. حداقل. جدید کار شده است. بسیار. بفهم. بگو. مهندس ما از الان کجا بودیم؟ داخل؟ از آن داخل بیت المصحف یا خدایخانه در مسجد جامع. بسیار عالی. اینا در دوره حافظ بود. ما در فی‌الواقع به عنوان مأمورین عملکرد و در نهایت انتقال این بناهای فرهنگی تاریخی هستیم به دورهای آینده و برای نسل‌های بعدی این جامعه.